خب حسام عزیز، اولا که خیلی خوش اومدی به یوکی، بریتانیای کبیر صغیر نمیدونم. ویزا داستانش چیه؟ مثل اینکه ویزای جدید معرفی شده و از جولای 2023 دیگه قوانین پناهندگی ویو شده عملا و این قوانین جدید شده. شما چون حالا تازه این ویزا رو گرفتی، لطفا توضیح بده. خب من باید به شما بگم که دیگه ما ویزای استارتاپ نداریم، حداقل برای یوکی ویزای استارتاپ رو دیگه نداریم. اما این به این معنی نیستش که ما چنین نوع ویزایی رو دیگه نخواهیم داشت، چون کانسپت این ویزا رو توی یک شکل دیگه و یک کاتگوری دیگه خواهیم داشت، اون هم ویزای اینوویتوره که خب قبلا هم این نوع ویزا بود، اما الان دیگه اداره مهاجرت سعی کرده که فقط یک نوع ویزا رو داشته باشه با شرایط خاصه. میتونم بپرسم چقدر هزینه کردید تا برسید اینجا؟ حتی بلیط هواپیما یا هر هزینه‌ای که شما کردید رو فکر میکنم داشته باشید دیگه. به تومن چقدر هزینه کردید؟ بستگی داره به طرحی که شما دارید انجام میدید برای این نوع ویزا. خب من سیستم کاری من، سیستم بیزینس من، سیستم اپلیکیشن موبایل بود. خب هزینه هایی کردم که خب بالاخره اونها هم روش حساب میشه، چون بالاخره شما برای استارت یک بیزینس شما نیازمند اینه که شما حتما یه سری هزینه ها بکنید برای استارت کارتون، برای خود حالا اپلیکیشنتون و همه این چیزا. این نو ویزا، خب ویزا اینوویتور هم قطعا یه هزینه 50,000 پوندی رو حداقل داره. من فکر میکنم که با توجه به خود حالا هزینه هایی که برای اپلیکیشن هم داشتم، هزینه هایی که برای اینجا داشتم، حدود 30,000 پوند رو هزینه کردم با هزینه های مهاجرتم و حالا ویزا و نمیدونم همه این هزینه های جانبیش به علاوه بیزینسی که دارم. ولی باز هم تاکید میکنم خیلی از بیزینس ها هست که میتونه کمتر و بیشتر بشه. اما الان تو این روت جدید ویزای اینوویتور شما حتما باید حداقل 50,000 پوند رو سرمایه گذاری بکنید و این مبلغ رو اضافه بکنید به هزینه هایی که برای مهاجرت مثل هزینه سفارت، بیمه و سایر هزینه ها باید حتما در نظر بگیرید. منظورت از استارتاپ چیه فارسیش؟ ببین استارتاپ یعنی یک نوع بیزینس نوپا. آها. هر چیزی؟ دقیقا هر چیزی میتونه باشه که یک سری شرایط خاص داشته باشه، یعنی ست نوع شاخص باید داشته باشه یک بیزینس برای اینکه شما بتونید این رو در کشوری مثل انگلستان رام بکنید و ازش استفاده بکنید. اینوویتورز ویزا چیه؟ ببینید در کل اینوویتور ویزا یا استارتاپ ویزا جفتش بر اساس سه تا شاخصه، یعنی اولیش اینوویتیو بودنشه و خب اینوویتیو بودن یعنی که شما باید حتما یک بیزینسی داشته باشید که توش یه سری خلاقیت و نوآوری داشته باشه و قطعاً یک سری از مشکلاتی که شاید تو این جامعه وجود داشته باشه رو در حوزه‌های مختلف بتونید حل کنید. بله دقیقاً. و مهمترینش خب شاخصه بعدیش میتونه اسکیپبیلیتی باشه، اینکه ببینید چقدر شما جامعه هدف دارید برای اون بیزنسی که دارید. و آخریش هم جدی هستید. بله دقیقاً. و آخرش هم وایبلیتیه، یعنی شما یک بیزینسی رو باید داشته باشید و یک کاری رو اینجا شروع بکنید که برای سالیان سال امکان دیولوب کردنش رو داشته باشید و بتونید مدام این رو پیش ببرید و بهش پیشرفت بدید. و خب پیشرفت دادن توی یک بیزینس میتونه از خیلی از مسائل باشه، مثل نیروی کار، اضافه کردن نیروی کار و افزایش درآمد و خیلی از شاخصهایی که میتونه با این سه تا اولویت رو داشته باشه. حسام جان یک ماه دو ماهی از ایران تشریف آوردی، لغات انگلیسی که به کار میبری از ما هم بهتر انگلیسی، چجوری این تاثیر داره؟ من اشتباه میکنم که این کار میکنم؟ نه تاثیر داره، یعنی دانستن زبان انگلیسی. قطعاً شما خب یه تفاوتی که کشور انگلستان با یعنی ویزای استارتاپ و اینوویتور ویزایی که کشور انگلستان با سایر کشورها حتی کانادا داره اینه که اینجا دیگه هیچ چیزی صرفاً جهت الکی بودن یا صرفاً جهت این باشه که شما یه کاری رو فقط یه طرحی رو ارائه بدید نیست. اینجا همه چیز ریاله، همه چیز واقعیه. حداقل برای شما بوده دیگه، شما دیدید. اصلاً این دولت اجازه نمیده که شما چیزی رو جز بزنه فقط یه روی کاغذ داشته باشید. شما اگه طرحی دارید باید همون طرح رو ادامهش بدید، باید حتما جامعه هدفتون رو انتخاب بکنید. برای انتخاب جامعه هدف باید ارتباط بگیرید. ارتباط گرفتن فقط و فقط با
زبون انگلیسی میشه و نمیتونید شما زبون دیگه ای داشته باشید و بتونید ارتباط بگیرید و پیشرفت بکنید توی جامعه انگلیسی زبان. اجازه من در مورد این تجربه خودم بگم. اولا که من خوشحالم، مرسی باز که دوباره مهمون برنامه آقا سعید بودیم و زندگی در لندن، که خب ما زندگی میکنیم تو لندن دیگه، چیکار کنیم آقا. و سعید جان مرسی بازم از اینکه زحمت کشیدی. من آفتاب میزنم چشم زدن اینجوری خوشتیپتر میشم، خوشتیپتر هم میشم. سعید جان خیلی خوشتیپ شدی این چند وقته، تو رو خود بعد تصویر تو بذار داری میشی شبیه یکی از هنرمندای خودت که خب تو کار هنر و اینها بودی همیشه. ما چند سالی اسلام جان یه دوستی خیلی خوبی داریم، بخاطر اینکه ساکن این شهر هستیم، این ده لندن، یعنی جامعه ایرانی لندن، یه ده بالا داره ده پایین داره، حالا بعدن خودت متوجه میشی. و این موضوع خیلی مهمه شما گفتید. ببینید زبان انگلیسی دوستان، من الان عزیزانی هم میبینم، ناراحت هم نشین که از ایران مثلا یه جورایی تماس میگیرن آقا ما چه جوری میتونیم بیایم. خب شما اومدی الان اینجا، نمیگه که من چه جوری اونجا با مشکلاتم دست و پنجه نرم کنم. باور کنید تا 10 سال پیش ما حتی هر روز با هم دیگه انگلیسی حرف میزدیم، نه به خاطر اینکه کلاس بذاریم، نه به خاطر اینکه بگیم ما انگلیسی بلدیم، به خاطر اینکه تمرین کنیم. و دانشجوهای من ژاپنی بودن، اینا تو میدن کافی بخورن و هم دیگه انگلیسی حرف می‌زدن. یه روز پرسیدم شما چرا انگلیسی حرف می‌زنید؟ ما همه خرج کردیم اومدیم اینجا که انگلیسی یاد بگیریم. حالا باید بدونیم هدفمون چیه. ما همیشه اینو گفتیم، هدف ما از اومدن اینجا چیه. سعید جان خیلی اینوولو با این مسئله که خیلی ها میان دیپرس میشن، میگن ما برگردیم، می‌خوایم برگردیم، چه وضعیه اینجا، اونجایی که فکر می‌کردیم نیست، خانه ها کوچیکه، امکانات دولتی خیلی داره حس میشه. و از جولای 2023، از همین چند ماه پیش، قانونی گذاشتن که هر کسی با قایق بیاد. حالا دوستان میگن آقا من با پرواز اومدم، فرق نمیکنه، شما قوانین بوردر یا مرزهای این کشور رو شکستی، به هیچ وجه پروندهش دیگه حتی کانسیدر نمیشه، اونجا دیکلر میشه تمام. حالا اینکه با اون آدم چه کار میکنن و جانشینان کوین ملکه باید بدونن که چه کار میکنن. خب من یه توضیح راجع به بیزینس هایی که میتونن مخاطبین داشته باشن برای اینکه یک ویزای اینوویتور رو دریافت بکنن توضیح بدم خدمتتون. لزوماً یک بیزنس معمولی نباید باشه. همونجوری که گفتم اون سه تا شاخص رو که اینوویتیو، اسکیپبیلیتی و وایبیلیتی رو باید حتما داشته باشه. مهمترینش اینوویتیو. یعنی شما یک بیزنسی رو که اگر دارید، برای مثال صادرات یا واردات دارید می‌کنی، باید یک نوآوری توش داشته باشید. برای مثلا یه سیستم بلاکچین داشته باشید یا خیلی اتفاقات دیگه‌ای که بتونه سیستم شما رو اتوماتد بکنه، یه ذری نوآوری‌ها داشته باشید، شبیهش نباشه اینجا و شبیهش نباشه و قطعاً یک مشکلی رو حل بکنه. چون اینجا کارشناسایی وجود دارن که بیزنس شما رو کاملاً ریویو می‌کنن، همش رو، حتی پیش‌بینی‌های مالی شما رو، همه اینها رو میان ریویو میکنن و بر اساس اون تصمیم میگیرن. درست. فقط این نیستش که یک بیزینسی باشه که شما قبلا اون رو دارید انجام میدید و بخواید بیاید دوباره همون رو بیاید انجام بدید. انجام دادن یه بیزینس دیگه، اون تو یک شرایط دیگه، یه سیستم نمایندگی شرکتیه. ولی برای ویزای اینوویتور از اسمش مشخصه، شما اگر بیزینس دیگری هم دارید باید یک نوآوری توش داشته باشید و یک حرف جدیدی داشته باشید برای این دولت، که قطعا برای یک دولت اروپایی در جهان اوله که شما باید حتما با این مسائل پیش برید. این ویزایی که دوستمون عزیزمون اومدن هم سخت هم آسانه دوستان، یعنی اگر که شغل حرفه‌ای دارید میتونید به همین راحتی بیان. حالا شما توضیح بدین چقدر سخت بود. من میخوام این رو اضافه کنم، خیلی توضیحاتتون خوب بود، فقط من در حد اضافه کردن چند تا مطلب میخوام خدمتتون بگم که این نوع ویزا، حالا چون من قدم به قدم با این ویزا پیش رفتم، با ویزای استارتاپ پیش رفتم و خب خود طرح خودم در قالب یک اپلیکیشن موبایله. اما خب در مورد ویزای اینوویتور چیزی که من میخوام اضافه کنم اینه که خب خیلی از وکلایی که الان اینجا هستن یا حداقل در کشور دیگه هستن، فقط یه چیزی رو اعلام میکنن که این ویزا رو، خب شما یه ویزای بیزینسی میگیرید، ویزای اینوویتور میگیرید و بعدش تمدید میکنید و فقط در حد یک ثانیه، چند ثانیه فقط اسم تمدید شدن میاد، در صورتی که تمدید شدن یک ویزای اینوویتور به سالهای بالاتر و خب اصلا شروع این استارتاپ و شروع اینوویتور خیلی خیلی نیازمند شاخصایی که باید حتما داشته باشید. و خب این رو کسی نمیگه، ولی خب به نظر من خیلی خوبه که حالا تو سایت ها هستش، حالا بینندگان شما، مخاطبین شما ببینن این رو. ولی خب قطعا باید شما وقتی یک بیزینسی رو شروع میکنید
باید یه مقدار مالی رو باید حتما داشته باشید، یه چیزایی رو باید نشون بدید، استخدام داشته باشید و همه اینها رو باید استپ با استپ برید جلو. مالیات بدید، شرکت باید داشته باشید، فقط صرف این شرکت ثبت بکنید و یه بیزینس معمولی داشته باشید. نه، گفتم اون صد شاخص رو تو هر دوتا روت میخواد، در هر دوتا ویزا میخواد. اما اینی که شما بعد از 3 سال باید حتما یه مقداری حداقل 1,000,000 دلار انیوال گراس داشته باشید. چه گفتید؟ دلار؟ پوند. بله. و 500,000 پوند. نمیدونم، حتما باید درآمد خالص داشته باشید یا حداقلش 10 نفر یا 5 نفر، کامبینیشنش آدم‌ها رو استخدام بکنید. اینها نشون میده که شما در بیزینس دارید پیشرفت میکنید. بله. و این پیشرفت است که امکان داره که ویزای شما تمدید بشه. و طبیعتا این رو من ابتدای کار میگم، این که خب ویزای اینوویتور یک ویزای کاملا حرفه‌ایه و اگر شما اون همه این مراحل و این قوانین رو رعایت بکنید، قطعا خب جزو بهترین نوع ویزاهایی هستش که همه میتونن ازش استفاده بکنن. اقامت هم میشه بگیریم؟ قطعاً. قطعاً. چطوری اقامتش؟ بعد از اینکه شما این اتفاق افتاد و شما تونستید که به این دستاورد تا برسید بعد از 3 سال، به راحتی شما به شما تمدید میکنن، اجازه میدن که بعد از 3 سال به شما 2 سال تمدید میکنن این ویزای شما رو. بعد 5 سال شما میتونید اقدام بکنید برای، حالا حداقل برای پاسپورت بریتیش. یه لحظه عذرخواهی میکنم، من سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز، خیلی ممنون که این برنامه رو تا اینجا نگاه کردید. من یه سوالی میخوام مطرح بکنم از احسان جان. حسام جان، خود دوستان خودشون میتونن اقدام بکنن یا حتما باید وکیل باشه؟ وکیل بایستی هزینه بگیره و چقدر هزینه خواهد داشت؟ میشه راجع به اینم بگید؟ ببینید، من تجربه شخصیمو میگم. من برای ویزای استارتاپم خودم انجام دادم، همه قدم ها رو خودم برداشتم، ولی عملا از استارت ایده کارم تا رسیدن به ویزا و نمیدونم اداره مهاجرت و همه این مراحل رو خودم انجام دادم. اطلاعاتش از کجا می آوردی؟ از سایت. ببینید سایت بله سایت کاملا به شما اصلا یه دستورالعمل کامل میده و شما میتونید قدم به قدم با این سایت پیش برید و نیازی نیستش که شاید خیلی از اتفاقات حاشیه‌ای که خیلی از وکلا دارن رو درگیرش بشید و خیلی راحت میتونید. اگر همه اینا رو تاکید میکنم، اگر کار شما و بیزینس شما واقعیه، وگرنه من اصلا توصیه نمی کنم. اگر شما بیزینس واقعی ندارید، به صرف اینی که به شما میگن یه شرکتی ثبت کنید، بعد از شرکت 3 سال به شما نمیدونم تمدید میکنن ویزای شما رو، اصلا این اتفاقات نمیفته و شما همین میشه که بعد از 3 سال، بعد از این همه هزینه که شما باید خودتون انجام بدید و اجازه کار کاملا محدودی که خواهید داشت، بعد از 3 سال یا مجبور میشید که به کشورتون برگردید با هزینه های هنگفتی که تو این 3 سال انجام دادید، یا مجبور میشید دوباره برگردید به همون سمت پناهندگی که الان اصلا دیگه واقعا توصیه نمیشه. خب پس دوستان، من از آی دکتر حتما این لینک رو میگیرم، لینک اون بخش از gov.uk رو میگیرم، توی کپشن قرار میدم اگر خواستید بهش مراجعه بکنید. یه سوال کلیدی دیگه، شما زبانتون خیلی قوی بوده فکر میکنم، اگر کسی زبانش در حد پایین یا خیلی کم باشه، براشون پیشنهاد میکنید از این روش بخوان استفاده کنن؟ ببینید، اساس یک مهاجرت مخصوصا برای کشور انگلیسی زبان، زبانه و شما باید زبان انگلیسی رو تقویت بکنید. برای پیشرفت یکی از مهمترین فاکتورها زبانه. قطعا خود این برنامه زبان خیلی بالایی رو طلب نمی‌کنه، اما زبان در حدی که شما بتونید ارتباط بگیرید، برای اینکه بخواید سرمایه‌گذار جذب کنید، برای اینکه بخواید نیرو جذب کنید، برای اینکه اصلا بخواید با نیروتون صحبت بکنید، ارتباط داشته باشید، نیاز دارید که به هر حال یک زبانی رو در حد متوسط به رو به بالا رو داشته باشید. پیشنهاد میکنم اگر زبان رو تصورتونی که بیاید تو محیط زبان رو یاد میگیرید، نه، این اتفاق قطعاً نخواهد افتاد. بله. و یه زمانی رو اگر شما با توجه به هزینه های پایینی که مثلا تو ایران وجود داره برای زبان، اگر اون هزینه رو اونجا انجام بدید، خیلی بهتر از اینه که شاید سالیان سال به اون حدی که تو 6 ماه تو ایران میشه انجام داد رو قطعا نخواهید رسید. آقای دکتر، خیلی الان با دیدن این برنامه دنبال اینن که شما رو پیدا بکنن، از شما ادوایس بگیرن. خب خیلی از اینها سوالات مهمه، خوبه و واقعا میخوان این کارو بکنن. بعضی هم حالا تفریحیه، همینجوری فقط میخوان ببینن چه خبر. آیا امکان این هستش که مردم با شما ارتباط بگیرن؟ حالا من جسارتا این پیشنهادم میتونم بدم که خب خیلی کارشون اینه، یعنی در کنار کارشون میتونن بگن که آقا من در ازای گرفتن این مبلغ میتونم ادوایس بدم.
آیا شما کلن این بخش رو میخواید کات بکنید و بگید که نه من جواب هیچ کس رو فرصت ندارم بدم، یا اینکه میتونید بگید من هزینهش رو میگیرم و ساعتی اینقدر، یا میتونید بگید که اصلا من فری در اختیار هستم، هر کی هر سوالی داره بپرسه من تو کپشن جواب میدم؟ کدومی که این سه مورد رو شما مایلید؟ خواهش میکنم. ببینید، من واقعیتش اینه که خب روزی که وارد یوکی شدم، به نظر من چیزی که مهمه اینه که چیزی که برام خیلی بولد بود، خیلی شفاف بود، این بود که شاید خیلی عدم اطلاعاتی که وجود داره نسبت به خیلی از نوع ویزاها باعث میشه که همه میرن سراغ یه سری از وکلایی که شاید وکیل هم نیستم. من این راه رو خودم رفتم و باز هم تکرار میکنم، وکیل مهاجرت نیستم، اما تا جایی که بتونم و این راه رو بتونم به کسی، یعنی کسی بخواد این راه رو پیش بره، وسط راه باشه، بتونم کمکش بکنم، قطعا کمک خواهم کرد. بحث مالی اصلا وجود نداره و دلم میخواد که اگر ما به عنوان یک جامعه کوچیکی که توی انگلیس داریم، توی لندن داریم زندگی میکنیم، اگر بتونیم اینجوری به همدیگه کمک بکنیم، باعث پیشرفت یک جامعه ایرانی میشیم. پیشرفت جامعه ایرانی یعنی که شما میتونید همین دستاوردها رو تو جهان ببینید و خب این بهترین فرصته، پس چرا این فرصت رو از همدیگه بگیریم؟ خب پس من ضمن تشکر از آقای دکتر که واقعا محبت کردن، ازتون میخوام اگر سوالی دارید بنویسید پایین، ما سوالا رو جمع میکنیم توی برنامه، حالا حضوری یا غیر حضوری، یا به هر حال یه جوری از شما جواب ها رو میگیریم و تو برنامه بعدی دوباره اعلام میکنیم. فکر میکنم این منطقی ترین و بهترین حالتش باشه که وقت شما رو هم تک تک هر کی نخواد بگیره، انتظار نداشته باشه وقتی سوال میکنه همون لحظه شما میایید و جواب میدید. پس اگر سوال داشتید مطرح کنید، حتما با آقای دکتر جواب میدیم. من در خدمتتون هستم. یه سوالی که من داشتم حسن جان، حالا اومدی ویزا رو گرفتی، اومدی میدونی که اینجا پناهنده میتونی بشی، خودتون میدونید دیگه، وقتی میرسی چه مشکلاتی هست؟ وقتی میرسی اونجا یا میری سراغ جامعه ایرانی، زبان، آیا خودت سعی میکنی برای هر مسئله، به هر حال شما باید اینجا هاوس بشی، خونه بگیری، کار کنی، فلان کنی، آیا فکر میکنی که ایرانی‌ها چجوری باید عمل کنن تو این زمینه؟ ببینید، برای کسی که یه نیوکامره و وارد این جامعه میشه، شما هر چقدر زبانتون خوب باشه، هر چقدر شرایط خیلی خوبی وارد این کشور شده باشید، باز نیاز به یک کمک هایی دارید، به دلیل اینکه خب اینجا اعتماد به یک آدمی که تازه وارد این کشور میشه خب خیلی کمتره و قطعا باید به این جامعه انگلیسی حق بدیم که خب یه بک‌گراندی از ما ندارن و خب این باعث میشه که شما به چالش هایی برسید، مثل خونه گرفتن، اجاره خونه، حساب بانکی و امثال هم که حالا زیاده این چالش ها. چیزی که میتونه کمک بکنه به ما ایرانی ها اینه که ما بتونیم حداقل جامعه خودمون رو انقدر پویا نگه داریم که اگر کسی وارد این جامعه میشه، هر چقدر نزدیک، هر چقدر کوتاه، بتونه در کمترین فاصله ممکن حداقل به یک نقطه امنی برسه توی این کشور، توی این شهر، که بتونه راهش رو پیش بره. اینو من برای کسایی میگم که از طریق ویزای قانونی وارد میشن. این که بتونیم به همدیگه کمک بکنیم که حداقل اون جامعه یک جامعه دینامیک باشه. یه جامعه باشه که دیگه حداقل یک مشکل کوچیکی مثل افتتاح حساب بانکی گریبان یک آدمی که اومده حالا چند تا برنامه داره، بخواد پیشرفت درست بکنه، بخواد نمیدونم در سالهای آینده همین نیروهای ایرانی رو توی بیزنس خودش به کار ببره، حداقل باعث استاپ شدنش نشه. شما هم داشتین مشکلات رو؟ من همین مشکلات رو داشتم و البته خب من یه جورایی خیلی خوش شانس بودم که خب قطعا توی یه جامعه قرار گرفتم که خیلی به من کمک کردن. قطعا میگم این خوش شانسی من بوده، ولی لزوما اینجوری نیستش که هر کسی بیاد و این شانسی که حالا من داشتم نصیبش بشه. اما بهشون توصیه میکنم که بتونیم حداقل یا خود من و امثالهم بتونیم یه جوری یه کارهای انجام بدیم که این چالش ها به مراتب کمتر بشه برای کسایی که وارد انگلستان بشه. خب حسام جان، حالا که داریم با هم قدم میزنیم، آیا این قدم هایی که شما زدی به سمت این که چطوری اینجا ستل بشی، خونه بگیری، به هر حال آیا سختیاشو برامون بگو لطفا؟ ببخشید، ببینید، قطعا در ابتدا هر کسی یه سری مشکلات رو خواهد داشت. خب من هم مستثنا نبودم. اینکه خب بالاخره حساب بانکی باز کردن، مشکلاتی که اینجا اعتماد نمی کنن و خب یه سری قوانینی داره که من به نظر من یه باگه. اینکه برای حساب بانکی باز کردن قطعا نیاز به یک آدرس معتبر دارن. خب یه آدمی که بخواد آدرس معتبر داشته باشه باید حتما یک حساب بانکی معتبر داشته باشه و
و این از هر دو طرفش میتونه یه باگ باشه و این خیلی مهمه. من این رو حتی منعکس هم کردم که بتونن حداقل یه اعتماد نسبی رو داشته باشن به کسایی که حداقل با یک شرایط با یک نوع ویزایی میان، حالا از دانشجو بگیرید تا ویزاهای سرمایه گذاری و ویزاهای کاری که وجود داره. چطوری برگشتی به جاده آسفالت؟ چطوری برگشتی توی رود؟ آیا هنوز تو رود قرار گرفتی تو جاده؟ من عرض کردم خدمتتون، من خیلی خوششانس بودم که توی جامعه و توی کامیونیتی کوچیکی قرار گرفتم که خیلی به من کمک کردن. دوستانی اینجا داشتم که و دارم که خب خیلی بهم کمک کردن. دوستان ما معرفی کن. قطعاً و اینکه خیلی بهم کمک کردن و خود شما هم البته از آدم‌هایی هستید که من همیشه وقتی که با شما آشنا شدم خیلی اتفاقات مثبتی افتاد و این یکی از بزرگترین شانس‌های من بود. این رو اصلا کاملا صادقانه میگم. خواهش می‌کنم. و به نظر من همین باعث میشه که من یه در آینده قطعا کسی شبیه خود من در همین روز در همین ثانیه اگر بخواد وارد بشه وارد این کشور بشه بتونم یه شرایطی رو مثل شما فراهم بکنم برای کسایی که حداقل اعتماد بکنم بهشون. و این خیلی مهمه به نظر من در ابتدای کار، خیلی مهمه تو این جامعه و همیشه باید سعی بکنیم که حداقل برسیم به یه جایی که هوای همدیگر رو داشته باشیم. اگر نیاز به زمان داره اعتماد، این زمان رو کوتاه بکنیم با کمک همدیگه. این زمان رو کوتاه همه بکنیم. حالا به نظر من این کمک که میگید، من اینو سریع بگم. ببینید اون آدمایی که اول که میای اینجا انتخاب میکنی باشون رفت آمد کنی، حالا یه تعدادی هستن به هر حال در هتل هستن یا قوانینشون پناهندگی آپشنای کمتری داره. من به نظر من وقتی که اون آدمایی که شما میبینی اول کار همونایی میشن که تا آخر توی سی وی شما میمونن، هر جور با اونا برخورد کنی هر جور اونا باهات برخورد کنن اینا دیگه میشن آینده تو. یعنی اگر که من اینو سری بگم، یه دیگه دوستان هستن میگن آقا ما بیایم اونجا، حالا خانم هستن با احترام به همه خانم ها میگن ما بیایم اونجا شوهر کنیم، شوهر خارجی کنیم، نمیدونم زندگی کنیم اونا. حالا من نمیدونم، من تجربه اینو ندارم خودم چون آقا هستم، ولی میبینم که بعدن چقدر اذیت میشن چون خانم ها حساس ترن و حال از خانواده جدا میشن، از پدر مادر، از اونجایی که توش زندگی کردن. توصیه داری برای کسایی که میخوان بیان اینجا ازدواج کنن یا ویزاهای ازدواجی هست اینها؟ ببینید من خب تجربهشو نداشتم، اما در مورد کلا اومدن اینجا باز هم تاکید میکنم اگر قرار باشه کسی مهاجرت بکنه باید از راه درستش مهاجرت بکنه. و راه درستش اگر من امروز اینجام برای اینکه تاکید بکنم که راه درست مهاجرت کردن با برنامه ریزی انجام میشه. حتی برای این نوع ویزایی که الان ما داریم خب برنامه ریزی برای ادامه کار خیلی مهمه، خیلی مهمه. اینکه لزوما شما یک ویزایی رو بگیرید بعد بگید که خب حالا ویزا رو گرفتم تموم شد، اصلا این اتفاق نخواهد افتاد. چرا که این نوع ویزا مخصوصا ویزای اینوویتور برای تمدیدش از شما یه چیزهایی میخوان، یه سری شرایط شما باید داشته باشید که به راحتی تمدید نمیشه. اینی که فقط شما این زمان رو از دست بدید، بیزینستون رو انجام ندید، رشد ندید بهش و همه این اتفاقات باعث میشه که خب خیلی خیلی عقب بیفتید از زندگی و دوباره بعد از 3 سال برمیگردید تر پله اول. برای همین برنامه ریزی قبل از مهاجرت، بله، حین مهاجرت و حتی بعد از تمدید ویزا باید همچنان وجود داشته باشه. من خیلی تاکید میکنم دوستان فقط برنامه ریزی بکنن و فقط به این که حالا بریم توی کشور ببینیم چه پیش خواهد آمد، مهاجرت درستی اتفاق نخواهد افتاد. شما الان میتونید به ما بگید توی جمله مثلا وجود یک کانالی مثل کانال آقا سعید زندگی در لندن چقدر کمک کرد؟ چون شما دیدم گفتم خودتونم گفتید که فالو می‌کردید اینو. بله، چقدر بله. بتونه اطلاعات داد تو این زمینه زحمت که سعید جان داره می‌کشه. بله، خب پیج زندگی در لندن به نظرم یک مرجع خیلی خوب بتونه باشه برای کسانی که داخل ایران هستن، کسایی که اصلا آشنایی ندارن با این جامعه و حتی کسایی که داخل بریتانیا هستن، به دلیل اینکه خب خیلی راحت میتونن از قوانین، از کسایی که اینجا هستن، از شرایطی که اینجا به وجود میاد برای هموطنان، برای همه اینها یه راهکاری میتونن پیدا بکنن. درست. برای همین میتونه یک مرجع باشه، به مرور زمان میتونه تکمیل بشه این کتابچه، یه کتابچه تصویری، یعنی یه کتابچه تصویری که میتونه در یک پلتفرم خیلی خوب که پلتفرمی که خب خیلی کاربر داره میتونه خیلی کمک بکنه به همه ایرانی‌ها، چه داخل کشور چه حتی داخل بریتانیا و به نظر من
به مرور زمان تکمیل شدنش میتونه پاسخ همه سوالایی که حالا مردم دارن رو خیلی خوب بده. حسام عزیز یه سوال، شما با ویزای استارتاپ اومدید؟ بله. بعد در واقع همه هزینه های شما به عهده شماست؟ درسته. حتی NHS هم اینطوره؟ بله، البته که خب خود دولت بریتانیا یک بیمه ای رو در نظر میگیره برای شما که شما باید هزینهش رو بدید در قبل از اینکه اصلا بخواید وارد کشور بشید، باید این هزینه بیمه رو بدید. برای همه ویزاها وجود داره. چقدر این هزینه؟ بستگی داره به نوع ویزای شما. برای مثال ویزای دانشجویی خب مقدارش کمتره، ویزای کاری خب عددش تفاوت داره، ولی این ویزا صرفاً برای درمان شماست، یعنی درمانی که رایگان که خب پولش رو قبلا از شما گرفتن، ولی دیگه در حین مهاجرت شما، در وجود شما توی کشور انگلستان از شما هزینه دریافت نمی کنن. اما چیزی که خیلی مهمه در رابطه با واکسیناسیون یا یه سری از نسخه هایی که وجود داره، همچنان شما باید این هزینه ها رو پرداخت کنید. یعنی هزینه ها وجود داره و به این صورت نیستش که این هزینه ها رو دیگه شما نباید بدید به خاطر اینکه اون پول بیمه رو قبل از اون دادید. نه، اینجوری نیست. یه سری هزینه ها رو همچنان باید شما تقبل بکنید، اما خب سیستم درمانی از لحاظ سیستم بیمارستانی اورژانسی نه، خب بالاخره اینها رو کاور میکنه. اما یه سری چیزایی که خب ما تو ایران برای ما خیلی راحت تر بوده یا شامل بیمه ما میشده، اینجا شامل بیمه نمیشه و شما باید از حالا باز دوباره از جیب خودتون هزینه بکنید. خود شما فکر میکنم گفتید 130 میلیون هزینه کردید برای NHS قبل بله. از اومدن. بله. برای چی بوده اونو؟ ببینید، عرض کردم خدمتتون یه سری هزینه های بیمارستانی که دولت پیش بینی میکنه برای شما. درست. و این رو جلوتر خب از شما دریافت میکنه برای هزینه های بیمارستانی که حالا امیدوارم برای کسی اتفاق نیفته، ولی در آینده ممکنه که یه سری هزینه بیمارستانی عمل جراحی و دکترهای عمومی یه همچین هزینه هایی رو برای شما فقط کاور میکنه. اما چیزی که خیلی مهمه که حالا خیلی از ماها مخصوصا ایرانی ها که خیلی عادت کردیم خیلی میریم دکتر یا مدام نسخه میگیریم، مدام دارو میگیریم، اینها رو دیگه این سبک تغییر میکنه توی این کشور و خیلی راحت شما نمیتونید دارو بگیرید. حتی داروهایی که دکتر برای شما تجویز میکنه رو باید شما از هزینه خودتون پرداخت بکنید. من یه چیزی یادم افتاد، خانواده چی میشن توی این نوع ویزا؟ خانواده هم میتونه بیاد؟ بله بله، توی این نوع ویزا یکی از شرایط خیلی خوبی که این نوع ویزا داره اینه که شما در طول ویزا میتونید خانواده رو به خودتون ملحق بکنید و این خیلی مهمه و بدون اینکه حالا شرایط خاصی داشته باشه خانواده میتونن اجازه کار داشته باشن، اجازه تحصیل داشته باشن، حتی در یه سری از مدارس میتونن اجازه تحصیل رایگان داشته باشن و این شرایط شرایط خیلی خوبیه که دولت انگلستان گذاشته برای اینکه شما اگر خانواده 10 نفره هم داشته باشید به هر 10 نفر ویزا میدن و این اتفاق میفته، به شرطی که باز هم میگم بیزینس شما بیزینس واقعی باشه. در مورد طرح خود من یک اپلیکیشن رقابتی و تحصیلی رو طراحی کردم که به سیستم تحصیلی و سیستم مطالعه یک جامعه کمک میکنه و سبب ارتقای اون باشه. یعنی کتاب بخونید و بس که پول در بیارید. در کنار اون در یک سیستم نوآورانه کاربر ما میتونه که در کنار مطالعه به کسب درآمد داشته باشه. دقیقاً، و درآمد رو داشته باشه، درآمد خیلی خوبی هم میتونه داشته باشه. درآمد پوندی، یعنی میره حسابشون همه افراد، فقط مردم صرفاً خلاصه نمیشه دو مردم انگلستان، چون یک سیستم اپلیکیشن اینترنشناله. بله. اسمش چیه؟ چک تو وین. چه فکر میکنم کمتر از یک ماه دیگه رو iOS و اندروید خواهیم داشت. بله. و یعنی نظرم... برن اینو چک کنن، کتاب بخونن و وین کنن، پول دادن، فقط کتاب پوندی. فقط مطالعه میکنن و هر روز کتاب میخونن. بله. و به نظر من یکی از مهمترین شرایط برای کتاب خونی پیدا کردن و ای لرنینگ، پیدا کردن راههایی که میتونید ببخشید میتونید به کسب درآمد بپردازه و
یه مشکلی نمیتونی حساب کنی، شما که این مشکل ازدواج سریع و آسان نمیتونی حل کنی. سریع آسان سریع ها، یعنی اصلا میدونی چرا که میشه؟ نه قطعا ما بعدها به این هم فکر کنیم. بله قطعا به این. پس فالو کنید در آینده بدون درد و خون ریزی شدیدن میتونید از این اپلیکیشن ها. شوخی میکنم، من خورده شوخی میکنم چون با سعید جان یه شوخی هایی دارم تو برنامه، اینکه مشکلات بسیار زیاد هست در جهان، مشکلات جهانی الان میبینید که همه جهان به هم ریخته، ولی خب مشکل مطالعه رو شما حالا وظیفتون بوده که انجام بدید. من یه چیزی تاکید میکنم، قرار نیستش که ما مشکلات جهانی رو با یه دونه طرح حل کنیم، ولی میتونیم کمک بکنیم به حل یه سری از مشکلاتی که خیلی خیلی شاید کوچیک باشه ولی در بلند مدت میتونه یه فاجعه درست بکنه. الان تو کل دنیا بعد حداقل بعد از کووید ما درصد و آمار مطالعه‌مون خیلی پایین اومده تو همه جای دنیا. درست. و ما میتونیم این رو کمک بکنیم به رسیدن به سطح حداقل استانداردش، ولی با راه نوآور. من یه پیشنهاد بدم کسایی که میخوان از تو ایران انجام بدن بر اساس مطالعاتی که داشتیم با هم دیگه و حالا من داشتم، اینه که دوستان روی بحث ریسایکلینگ و به اصطلاح زباله میتونید کار کنید، انرژی میتونید کار کنید. اون ازدواج و اینا رو الکی گفتم، اونا مشکلات خود ما هست، جامعه کوچیک ماست، و میتونید روی مشکلات کلان که الان دنیا باهاش به اصطلاح درگیر هست کار کنید طرحاتونو، و با کمک حسام جان و صفحه سعید جان امیدوارم که ویزای درست بگیرید، زندگی درست بکنید و زندگی قانونمند و هدفمند بکنید. من همینجا هم دعوت میکنم از همه مخاطبین که اگر بخوان میتونن مشارکت بکنن تو طرح ما و میتونیم از همه استفاده بکنیم، چون قرار بر اینه که ما بتونیم جامعهمون رو بزرگتر بکنیم با اپلیکیشن. با همین بهانه ها میتونیم خیلی اتفاقات خوبی رو رقم بزنیم. بسیار خوب. مثل همیشه من تشکر میکنم از سعید عزیز، یه هنرمند خوب، یک ایرانی کار درست که داره واقعا تو این جامعه خیلی زحمت میکشه. چند ساله الان صفحه زندگی در لندن رو اگر میخواید در لندن درست زندگی کنید فالو کنید، اگر میخواید نادرست کنید زندگی کنید هم که من نمیدونم چیکار کنید. زندگی باید قانونمند باشه، درست باشه، تا اینکه تا آخر عمرتون آرامش داشته باشید.